تب طلا. احتمالا فکر میکنید من میخوام راجع به قیمت طلا، نوسانات بازار طلا و اتفاقاتی که ممکنه روزهای آینده به وجود بیاد صحبت بکنم، اما اینجوری نیست. اگر کتاب ناپل اون هیل بیاندیشید و ثروتمند شوید رو خونده باشید، ابتدای کتاب راجع به فردی صحبت میکنه که یک تبی از طلا ابتدای قرن 20 توی آمریکا اتفاق میفته و این فرد توی اون تب گرفتار میشه و میره در جستجوی معدن طلا. اتفاقی که میفته یه جایی رو پیدا میکنه، بعد میره از اطرافیانش یه مقدار پول میگیره و شروع میکنه به کنکاش و کشف و بهره برداری از اون معدن طلا. اما بعد یه مدتی میره خب اون طلایی که فکر میکرده رو دیگه نداره و معدن به سنگ‌های باطله میخوره و عملا دیگه استفاده‌ای براش نداره. خب این فرد میاد وسایل‌هاش رو و معدن رو به یه فرد دیگه میفروشه. اون فردی که اینها رو میخره انسان خردمند و با دانشی بوده. میره از یه فرد متخصص کمک میگیره و فرد متخصص بعد از اینکه میاد نقشه ها رو بررسی میکنه، وضعیت معدن رو بررسی میکنه، و اون فرد میگه رگه طلا به واسطه اون شرایط زمین شناسی که داشته چندین متر جابجا شده و فرد احتمالاً بعد از اون با ادامه دادن معدن طلا به ثروت احتمالاً زیادی رسیده. میخوام بگم ما آدم‌ها خیلی زود توی تب‌های اقتصادی گرفتار میشیم. توی تب بورس گرفتار میشیم، تب دلار گرفتار میشیم، تب طلا گرفتار میشیم، اما نکته‌ای که هیچ وقت بهش توجه نمی‌کنیم، توی هر زمینه‌ای که می‌خوایم وارد بشیم، اول از همه باید انگیزه و اشتیاق اون کار رو داشته باشیم. درگیر یه تب زودگذر نشیم. نکته دوم، باید پشت کار رو داشته باشیم. اگر استعداد یک کار رو نداریم، بیاییم با پشت کار جبران بکنیم اون نداشتن استعداد رو. و نکته سوم، باید از افراد متخصص و آگاه توی این زمینه کمک بگیریم. اگر بتونیم از آدم‌هایی که تخصص اون زمینه رو دارن، تجربه اون کار رو دارن کمک بگیریم، دچار این تب‌های زودگذر نمیشیم. چرا این اسم رو انتخاب کردم برای این فایل؟ تا توجه شما جلب بشه، تا درگیر تب‌های زودگذر و هیجانات زودگذر نشید. ما توی هوش هیجانی دقیقاً همین رو میخوایم بهتون آموزش بدیم و یاد بگیرید که درگیر هیجانات و احساسات زودگذر خودتون نشید. یه مقدار مکث کنید، با فکر تصمیم بگیرید و آهسته تر و با اندیشه بیشتری جلو برید.